بسم الله الرحمن الرحیم. سرخط خبرها. برگزاری هشتمین گردهمایی بزرگ بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در کانادا. پیروزی رجب طیب اردوغان در انتخابات ترکیه. انتقاد سازمان مسلمان آزاده از بازداشت فعالان محیط زیست در هلند. و بحران آب در ایران. 9 استان آب سالم ندارند. سلام بر سید و سالار شهیدان و درود بر شما بینندگان گرامی. به این بخش خبری خوش آمدید. من عمار حسینی هستم و تازه ترین اخبار شیعیان جهان تقدیم حضورتان می شود. هشتمین گردهمایی بزرگ بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در کشور کانادا، شهر تورنتو برگزار می شود. طبق اعلام روابط عمومی مجمع رسانه امام حسین علیه السلام به خبرگزاری اخبار شیعه، قرار است این گردهمایی روز یکشنبه 9 ژوئیه ساعت 16 به وقت محلی در مرکز جعفری شهر تورنتو به زبان انگلیسی برگزار شود و همزمان از تلویزیون‌های مجموع رسانه امام حسین علیه السلام به صورت زنده پخش گردد. برخی از مهمترین شخصیت‌ها، سخنران‌ها و مداحان و چهره‌های معروف و محبوب شیعه در جهان غرب از جمله دکتر سید عمار نخجوانی، سخنران مشهور انگلیسی زبان، سید میثم عباس، مداح محبوب اردو زبان و مداحان اهل بیت علیهم السلام، آقایان علی فاضل و علی الظهیری در جمع بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در شهر تورنتو حضور خواهند یافت. روابط عمومی مجمع رسانه امام حسین علیه السلام هدف از برگزاری این گردهمایی را جمع‌آوری نذورات و هدایای مردمی برای حمایت مالی از فعالیت‌های مجمع رسانه امام حسین علیه السلام اعلام کرد. علاقمندان می توانند جهت حضور در این همایش از طریق آدرس اینترنتی www.imamhusein3tvgala برای حضور در این همایش ثبت نام نمایند. لازم به ذکر است که پیش از این 7 گرد همایی در کشورهای آلمان، کانادا، سوئد و انگلستان توسط مجموع رسانه امام حسین علیه السلام برگزار شده است. پیروزی رجب طیب اردوغان در دور دوم انتخابات ریاست جمهوری ترکیه با واکنش‌های متفاوتی در سطح منطقه و جهان مواجه شده است. آقای اردوغان پس از پیروزی مجدد، مبارزه با تورم را مهمترین مسئله ترکیه دانست و در عین حال بر بازگشت بیش از 1 میلیون سوری به کشورشان تأکید نمود. با این حال در کنار بحران تورم، زلزله اخیر، حضور میلیون‌ها مهاجر و چگونگی مبارزه با تروریسم به ویژه حملات این کشور در خاک عراق و سوریه از مسائلی هستند که در دوره 5 ساله پیش روی آقای اردوغان قرار دارد. همکارم علی اکبری گزارش می‌دهد. انتخابات پرحاشیه ترکیه با پیروزی رجب طیب اردوغان پایان یافت. انتخاباتی که آقای اردوغان را پس از حدود 2 دهه حکمرانی در لبه پرتگاه قرار داده بود. سرانجام پس از 2 دور انتخابات وی توانست با کسب حدود 52% آرا تا 5 سال دیگر به کرسی ریاست جمهوری ترکیه تکیه بزند. کمال قلیچدارغلو رهبر مخالفان که حدود 48% آرا را کسب کرده، انتخابات ریاست جمهوری ترکیه را غیر منصفانه ترین انتخابات سالهای گذشته خوانده است. شکست قلیچدارغلو می تواند برای متحدان ترکیه در ناتو
که اخیراً نسبت به نزدیکی اردوغان با ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه نگران‌تر شدن خوشایند نباشد. رهبران کشورهای منطقه و جهان پیروزی رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه را تبریک گفتند، اما در مورد مسیری که رجب طیب اردوغان برای کشورش انتخاب خواهد کرد محتاط ماندند. ترکیه که قرنها پلی بین اروپا و آسیا بوده است، در دوران اردوغان موضعی ضد اروپایی اتخاذ کرد و از ریشه های سکولار خود به سمت محافظه‌کاری تغییر جهت داد. شب گذشته و به دنبال پیروزی قطعی آقای اردوغان، وی خطاب به حامیانش که خارج از کاخ ریاست جمهوری جمع شده بودند خواهان همبستگی شده و افزود کل 85 میلیون نفر جمعیت کشور در این انتخابات پیروز شدند. اردوغان گفت مقابله با تورم مهمترین و اضطراری ترین مسئله ترکیه است. در حال حاضر نرخ تورم 44% زندگی همه را در ترکیه تحت تأثیر قرار داده است. او در این حال وعده داده که به بازسازی مناطق زلزله زده ترکیه اولویت خواهد داد و 1 میلیون آواره سوری را داوطلبانه به کشورشان باز خواهد گرداند. اما بحث حضور صدها هزار مهاجر از دیگر کشورها مثل ایران، افغانستان، پاکستان و سایر کشورها در نخستین سخنرانی آقای اردوغان اشاره نشد. پیش از این چگونگی حضور مهاجران و اخراج اجباری آنان همواره از مباحث و نگرانی جدی نهادهای حقوق بشری بوده است. از سوی دیگر حملات نظامی ترکیه در خاک عراق و سوریه به بهانه مبارزه با تروریسم از دیگر مسائل مورد مناقشه منطقه‌ای بوده است. مقام‌های عراقی پیش از این بارها از آنکارا خواهان عذرخواهی و توقف حملات هوایی در خاک این کشور شده بودند. علی اکبری، اخبار شیعه. سازمان جهانی نفی خشونت مسلمان آزاده از مراکز مرتبط با بنیاد جهانی آیت الله العظمى سید صادق شیرازی دامزلو بازداشت فعالان محیط زیست در کشور هلند را مورد انتقاد قرار داد. این سازمان با صدور بیانیه رسمی از نسخه‌ای از آن به دست خبرگزاری اخبار شیعه رسید آورده برخی اخبار و مستندات و مدارک که به دست سازمان جهانی نفی خشونت مسلمان آزاده رسیده که حاکی از آن است که نیروهای پلیس هلند تعدادی از فعالان محیط زیست را بازداشت کرده که تعدادشان به بیش از 1500 نفر میرسد. این بیانیه افزود این افراد بعد از یک تظاهرات اعتراض‌آمیز بازداشت شدند. آنها به برخی اقدام‌هایی که باعث تخریب محیط زیست می‌شود اعتراض کردند. سازمان مسلمان آزاده در ادامه بیانیه خود نوشت این اقدام موجب نگرانی است و ما آن را محکوم می‌کنیم، زیرا اقدامی بی سابقه به شمار می‌رود و مخالف همه قوانین بین‌المللی و قوانین حقوق بشری است. این افراد باید هر چه سریع‌تر آزاد شوند. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. برگزاری هشتمین گردهمایی بزرگ بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در کانادا. پیروزی رجب طیب اردوغان در انتخابات ترکیه. انتقاد سازمان مسلمان آزاده از بازداشت فعالان محیط زیست در هلند. و در ادامه گزارش سازمان ملل از سربازگیری کودکان در جنگ‌های مختلف جهان.
بحران آب در استان سیستان و بلوچستان ایران شدت یافته و پیامد این بحران گسترش بیماری‌هایی مانند تب دنگ، مالاریا، اسهال و کمخونی در این استان است. محمد حسن نامی، رئیس سازمان مدیریت بحران ایران، در تازه‌ترین هشدار درباره بحران کمبود آب در شهرهای مختلف ایران گفته که در حال حاضر 24 استان این کشور از جمله 3 استان شمالی با کمبود جدی آب مواجه هستند. در همین حال وبسایت خبری رکنا روز یکشنبه 7 خرداد از بحران کمبود آب بهداشتی در استانهای خراسان جنوبی، سیستان و بلوچستان، یزد، زنجان، کرمان، فارس، هرمزگان، قزوین و البرز خبر داد و افزود این استانها بیش از دیگر مناطق کشور و به دلیل کمبود بارندگی، تبخیر بالا و مصرف افزایشی با بحران آب سالم و بهداشتی مواجهند. بنابر این گزارش در استان فارس نیز به دلیل بحران آب موارد ابتلا به سرطان پوست، خشکی پوست، سف شدن دهان و لثه، دچار شدن به سنگ کلیه و مشکلات کلیوی و بیماری‌های دستگاه گوارش افزایش یافته است. استان سیستان و بلوچستان یکی از استان‌های به شدت درگیر بحران آب و پیامدهای ضد بهداشتی آن است و با کمبود امکانات درمانی و بهداشتی از جمله با کمبود جدی پزشک عمومی و پایین بودن سرانه پزشک متخصص در قیاس با جمعیت مواجه است. برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. شیخ مصطفی ادیب هندی از وکلای بزرگ مرجع جهان تشیع، آیت الله العظمی سید صادق شیرازی دامازلو در کشور هند و مسئول شبکه خدیجه تیوی طی سفر به شهر مقدس قم در بیت مرجعیت دینی حضور یافت و با آیت الله سید حسین شیرازی حفظه الله فرزند بزرگ مرجع جهان تشیع دیدار کرد. طی این دیدار دو طرف در رابطه با مسائل روز جهان اسلام و همچنین اوضاع شیعیان در کشور هندوستان گفتگو کردند. فرزند آیت الله العظمی شیرازی در این دیدار بر لزوم گسترش فعالیت‌های دینی و فرهنگی و همچنین صیانت از جوانان در مقابل شبهات و افکار ضاله تأکید کرد. هفتمین جشنواره فرهنگ غذایی غذاهای چینی در پکن شاهد حضور غذاهای حلال در کنار اغذیه سنتی چینی بود. در این جشنواره که در مرکز نمایشگاهی ژینگونتی از روز جمعه 5 خرداد آغاز شد، بخشی به غذاهای حلال اختصاص داشت. در این جشنواره عرضه کنندگان غذای حلال در کنار سایر غرفه ها غذاهای متنوع چینی را با استفاده از محصولات حلال به بازدید کنندگان عرضه کردند. به مناسبت میلاد حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها، مدرسه مصباح الحسین علیه السلام وابسته به مؤسسه فرهنگی نیکوکاری مصباح الحسین علیه السلام در شهر هرات کشور افغانستان مسابقه با عنوان حضرت معصومه سلام الله علیها برگزار کرد. در این مسابقه که شامل موضوعات تاریخ، علوم و سیره اهل بیت علیهم السلام میشد، 150 دانش آموز دختر و پسر شرکت کردند که 22 تن از آنان رتبه های برتر را کسب کردند. منابع محلی در استان میدان وردک افغانستان میگویند 2 کودک در نتیجه انفجار مهمات منفجر نشده در این استان جان باخته و 1 کودک دیگر زخمی شده است. این رویداد روز یکشنبه 7 خرداد در روستای دورافتاده شهرستان سیدآباد میدان وردک رخ داده است. بر اساس اطلاعات منابع قربانیان این رویداد کودکان 9، 12 و 14 ساله بودند. ظاهراً مهمات منفجر نشده از سالهای قبل و از زمان درگیری طالبان با نیروهای امنیتی حکومت پیشین در این منطقه به جا مانده است.
گفتنی است که وجود مین‌های کارگزار شده طالبان در بیشتر مناطق زندگی مردم را تهدید می‌کند. یکی از پدیده‌های شایع در کشورهای مختلف جهان سربازگیری کودکان در جنگ‌های مختلف است. سازمان ملل متحد با انتشار گزارشی به این پدیده پرداخته و ضمن اشاره به برخی جزئیات آن به انتقاد از این پدیده پرداخت. همکارم فاطمه موسوی گزارش می‌دهد. سازمان ملل در گزارشی به جزئیاتی از سربازگیری کودکان توسط گروه‌های مسلح در سراسر جهان و در رأس آنها لیبی پرداخت. گزارشی که توسط سازمان ملل منتشر شده بر درگیری‌های مسلحانه در سراسر جهان و درگیر بودن کودکان در آن به دلیل ارتباط با گروه‌های مسلح و شبه نظامی متمرکز است. در این گزارش لیبی و برخی دیگر کشورها به عنوان کشورهایی که در آنها کودکان به دلیل ارتباط ادعایی با گروه‌های مسلح غیر دولتی بازداشت می‌شوند، طبقه بندی شدند. در این گزارش که توسط آنتونیو گوترش، دبیر کل سازمان ملل متحد به شورای امنیت ارائه شده، آمده که بیش از 100 درگیری مسلحانه در جهان وجود دارد که به طور میانگین هر کدام از 30 سال گذشته تا کنون همچنان در جریان هستند. گوترش در گزارش خود استخدام کودکان در ارتش یا گروه‌های مسلح غیر دولتی و استفاده از آنها در جنگ را محکوم کرد و گفت که این پدیده در جمهوری آفریقای مرکزی، سومالی و میانمار ادامه داشته و در لیبی و بورکینافاسو، سوریه، مالی و نیجریه شاهد یک روند صعودی بوده است. در همین راستا کمیته حقیقت‌یاب سازمان ملل در لیبی از ادامه به خدمت گرفتن کودکان سوری توسط گروه‌های شبه نظامی در لیبی خبر داده است. این کمیته سازمان ملل در گزارش خود به شورای حقوق بشر اعلام کرد که نوجوانان سوری بین 15 تا 18 سال از اواخر سال 2019 در گروه‌های مسلح در لیبی استخدام شدند. طبق این گزارش همچنین کودکان اقلیت‌ها در لیبی که تابعیتی ندارند و وضعیت حقوقی نامشخصی دارند در معرض خطر کشیده شدن به جنگ هستند. فاطمه سادات موسوی، اخبار شیعه. مروری دوباره به سرخط خبرها. برگزاری هشتمین گردهمایی بزرگ بینندگان شبکه امام حسین علیه السلام در کانادا. پیروزی رجب طیب اردوغان در انتخابات ترکیه. انتقاد سازمان مسلمان آزاده از بازداشت فعالان محیط زیست در هلند. بحران آب در ایران. 9 استان ایران آب سالم ندارد. و گزارش سازمان ملل از سربازگیری کودکان در جنگ‌های مختلف جهان. تازه‌ترین خبرها رو میتونید در وبسایت، یوتیوب و اینستاگرام اخبار شیعه ببینید. همچنین میتونید اتفاقات و رخدادهای منطقه، شهر یا کشورتون رو از طریق شماره روابط عمومی اخبار شیعه برای ما ارسال کنید. به پایان این بخش خبری رسیدیم. ممنونم که با ما همراه بودید. اللهم اجل ولیک الفرج. یا علی، خدا نگهدار.